درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجوی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، در جلسه گذشته ما موضوع سند حسابداری و اجزای اون رو بررسی کردیم. من توضیح دادم که براتون سند حسابداری چیه، اجزای اون تک به تک توضیح داده شد. البته که خیلی از توضیحات من محول شد به این جلسه و در این جلسه قراره که خیلی مفصل‌تر موضوع سند حسابداری، تجزیه و تحلیل رویداد مالی و نحوه ثبت سند حسابداری رو با هم بررسی کنیم. در واقع این جلسه در قسمت 4 از فصل 4 هستیم. در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این قسمت تجزیه و تحلیل رویداد مالی و البته باید بگم که تجزیه و تحلیل رویداد مالی و ثبت رویداد مالیه. اگه به 3 مرحله اصلی حسابداری نگاه کنیم، این جلسه یه جایی بین شناسایی و ثبت، یعنی تجزیه و تحلیل رویداد مالی که در این قسمت بهش میپردازیم و ثبت رویداد مالی، یعنی هم تجزیه و تحلیل هم ثبت کامل بهتون توضیح داده میشه. من فقط خواستم قبل از اینکه بریم سراغ مستقیم تجزیه و تحلیل و ثبتمون، از چند جلسه گذشته که با هم داشتیم یه یادآوری براتون خیلی سریع برم که ذهنتون آماده تر بشه، بعد بریم سراغ تجزیه و تحلیل. پس یه یادآوری با هم داشته باشیم. یادآوری چیه؟ ما خب یه فرمول یا معادله حسابداری داشتیم. از این معادله حسابداری، از تو دل معادله حسابداری یه سری گروه حساب می اومد بیرون: دارایی جاری، غیر جاری، بدهی جاری و غیر جاری و حقوق صاحبان سهام. یه فرمول محاسبه سود داشتیم که 2 تا گروه حساب درآمد و هزینه از داخلش می اومد بیرون. و ساختار کدینگ حسابداریمون چجوری بود؟ از گروه حساب شروع می شد، حساب کل زیر مجموعه‌اش بود، حساب معین زیر مجموعه‌اش بود و حساب تفصیلی هم داشت. حالا تو نرم افزارهای مختلف این ممکنه یه ذره متفاوت‌تر هم باشه، ولی کلیتش همینه. مثالم براتون بزنم، مثلا یه گروه حساب داریم دارایی جاری، زیر مجموعه‌اش یه سری حساب کله، زیر مجموعه یکی از کلاش مثلا میشه این معین، بقیه کلا هم خودشون با زیر مجموعه دارن، با زیر مجموعه یکیش میشه این، که اولی میشد گروه حساب، دومی میشد حساب کل، سومی میشد حساب معین و چهارمی میشد حساب تفصیلی. از طرفی یه اسم یا یه اصطلاحی داشتیم به اسم اسناد مثبته که بهتون توضیح دادم تو قسمت مربوط به خودش که یه همچین شمایلی داشتن. و از طرفی هم یه قسمت هم یعنی قسمت قبلی بود که می اومدیم اجزای سند حسابداری رو با هم بررسی می کردیم. در نهایت نتیجه‌ای که اتفاق افتاد این بود که یه رویداد مالی از زمانی که اتفاق می افتاد، اسناد مثبتش بررسی می شد، تجزیه و تحلیل می شد و بعد از تجزیه و تحلیل سند حسابداری ثبت می شد. خیلی سریع توضیح دادم بهتون که هم حوصله‌تون سر نره، هم که به اصل ماجرا برسیم. اصل ماجرا میشه تمرینی که من امروز براتون طراحی کردم. یه تمرین فوق‌العاده خفن که شما بر اساس این تمرین دیگه نهایت، واقعا به نظرم نمونه نداره این ویدیو در سطح اینترنت از لحاظ جزئیات. خیلی قشنگ اومدم یه سری چیزا رو، البته به نوبه خودم که دارم تعریف میکنم، خودم از نتیجهش راضیم، ولی انشالله که شما هم از نتیجهش راضی باشید. یک مثال براتون طراحی کردم، در واقع مثالی که شامل 7 تا رویداد مالیه و این 7 تا رویداد مالی ما در قراری که در قالب سند حسابداری ثبت بکنیم. در این رویداد میگه آقای محبوبی در تاریخ 8/5/1402 مؤسسه حمل و نقل شاهی جانو تأسیس کرد. معاملات و عملیات مالی مؤسسه به شرح زیره. 7 تا رویداد آورده، این 7 تا رویداد با هم دیگه میریم جلو، دونه دونه با هم دیگه ثبتشون میکنیم. در واقع به کاری که الان ما داریم انجام میدیم میگن تجزیه و تحلیل رویداد مالی و ثبتش، که الان با هم میریم جلو. تمرین اولیش چی بود؟ اولیش میگه در تاریخ 8/5/1402 مبلغ 7 میلیون ریال به عنوان سرمایه اولیه به حساب جاری شماره 824 بانک سامان توسط آقای محبوبی واریز شد. که اگه بخوایم بیایم ثبتش بکنیم،
در واقع من میخوام مرحله به مرحله باهاتون برم جلو. ما ابتدای کار یادتون باشه هر رویدادی که میدیدیم یه معادله میذاشیم جلومون، میگفتیم روی این معادله چه تأثیری داره. میخوام پله به پله بیام باهاتون جلو. اول از معادله شروع کنیم. میگیم خب معادله ما آقای محبوبی اگه پولی واریز کرده، اول داراییمون میره بالا و در سمت چپ چون این در واقع به عنوان سرمایه بوده، سرمایه‌مون هم میره بالا. حالا اگه بخوایم میذاره دقیق تر بررسی کنیم، چند جلسه گذشته براتون یه جدولی درست کرده بودم که اوکی تو معادله تاثیر داره ولی کدوم بخشای معادله، یه جدول این مدلی براتون میکشم و با هم دیگه تجزیه و تحلیلش میکنیم. اول اینکه خب تاثیرش مثبت، اما اگه دارایی رفته بالا تو کدوم بخشا؟ خب وقتی واریز یه مبلغ به بانک بوده، پس بانک زیر مجموعه گروه حساب دارایی‌های جاریه. بانک زیر مجموعه حساب کل موجودی نقد و بانک، زیر مجموعه حساب معین موجودی بانک ریالی و زیر مجموعه حساب تفصیلی بانک سامان. یعنی اگه بخوایم تجزیه و تحلیل کنیمش خیلی دقیق، من الان براتون تجزیه و تحلیل کردم. اوکی تو معادله دارایی میره بالا، ریزترش میشه دارایی جاری، ریزترش که میشه حساب کل موجودی نقد و بانک، بعد میشه موجودی بانک ریالی، بعد حساب بانک سامان. ببینید چقدر ریز شد. یه استدلالی هم براتون آوردم، میگه چون دارایی ماهیت بدهکار داره با افزایش بدهکار میشه. پس دلیل اینکه فلش سبز رو به بالای و سبزه به خاطر اینه که دارایی ماهیتش بدهکاره و با افزایش بدهکار میشه. دیگه چی داریم؟ اونورم خب ما سرمایه‌مون تاثیر داره دیگه، سرمایه‌مون هم افزایش پیدا کرده. و چجوری افزایش پیدا کرده؟ گروه حساب حقوق صاحبان سهام، حساب کل سرمایه، حساب معین سرمایه، حساب تفصیلی سرمایه آقای محبوبی افزایش پیدا کرده. و استدلالش هم اگه بهتون بگم میگه که چون سرمایه ماهیت بستانکار داره با افزایش بستانکار میشه. کاملا درسته. اما تا اینجا هیچی. ما الان قراره که بیایم این تجزیه و تحلیلمون رو در قالب سند حسابداری بزنیم. بچه حالا که من براتون تجزیه و تحلیلش کردم، سند حسابداری خیلی راحت تر شد. یه فرم استاندارد سند میاریم، اون بالا اسم شرکت رو مینویسیم، یکم این ورتر شماره سندمون که یکه رو میزنیم، بعد تاریخش رو میزنیم. ببین همه رو دارم از رویداد پر میکنم و کاملا تو رویداد هست. تعداد زمانیش هم فرضاً میگیریم 5 تا. بعد حالا شروع میکنیم. اول موجودی نقد و بانک، یعنی حساب کل مربوط به این رویداد رو مینویسیم. بچه‌ها یه نکته خیلی مهم اینه که تو ثبت سند حسابداری اول از رویداد بدهکار شروع میکنیم. یعنی اول بدهکارا رو مینویسیم، بعدم بستانکارا رو مینویسیم. پس چون موجودی نقد و بانک ما افزایش پیدا کرده و بدهکار شده، اول موجودی نقد و بانکمون رو مینویسیم. بعد دیگه چی داریم اینجا؟ دیگه خب زیر مجموعش میشه موجودی بانک ریالی، زیر مجموعش حساب بانک سامان. ببینید من 3 سطح حسابو نوشتم. گروه حساب ما تو سند نمیزنیم. ما از حساب کل شروع میکنیم، بعد حساب تفصیلی و بعد حساب معین، بعد حساب تفصیلی. دقیقاً اون ستایی که باکس‌های آبی رو ببینید سمت راستیا، به جز اولی من ستای پایینی رو نوشتم. بعد مبلغ جزو مینویسیم و بعد اون مانده بدهکار شده دیگه دارایی، پس بدهکارشو مینویسیم. بدهکارش هم روبروی حساب کلش مینویسیم، یعنی اولی موجودی نقد و بانک. بعد حالا میریم پایین، میزنیم سرمایه، بعد حساب کلیش سرمایه است، حساب معینش سرمایه است، حساب تفصیلیش هم آقای محبوبی. دوباره مبلغ جزشو میزنیم، میگیم که 7 میلیون ریال و اون برم بستانکارش رو ثبت میکنیم. در نهایت چیکار باید بکنیم؟ تو آرتیکل 3 باید یه شرح هم بنویسیم. واریز پول به بانک بابت سرمایه اولیه شرکت. تمام، ما 90% کار سند حسابداریمون رو انجام دادیم. در نهایت یه جمع حروف می‌نویسیم، یه جمع عدد می‌نویسیم و حالا اون مهر امضا و این چیزا هم که باید در نهایت گرفته بشه. این شد یه تجزیه و تحلیل. بچه‌ها ببینید، اول اومدم بردمشون تو معادله،
اثرشون تو معادله مشخص شد. حالا که تو معادله مشخص شد، تو باکس‌های آبی ریز اثراتش هم مشخص شد. تا اینجا خیلی راحت بود. بعد همونا رو آوردیم منتقل کردیم به سند و فکر نمی‌کنم کار خیلی پیچیده‌ای بود. خیلی راحت همه چی انجام شد و به همین شکل کار پیش رفت. تمرین دوم هم مثل اولی. میگه در تاریخ 19/5 10 عدد کامیون جمعاً به مبلغ 4,500,000 ریال خریداری شد و یه چک شماره 560 در وجه فروشنده صادر شد. چک هم همون مبلغش 4,500,000. حالا تو صورت سوال نگفته ولی به همون مبلغه فرض ما. پاسخ اینو اگه بخوایم بریم اول ببینیم اثرش توی معادله حسابداری چیه. خرید 10 عدد کامیون یعنی افزایش دارایی. صدور چک یعنی افزایش بدهی. و در مرحله بعدی جزئیاتش اگه بخوایم به هم ببینیم، خب دارایی بدهکار شده، افزایش پیدا کرده، ولی کدوم بخش دارایی؟ خرید 10 عدد کامیون میشه دارایی غیر جاری، زیر مجموعش که میشه حساب کلش دارایی ثابت، زیر مجموعش میشه وسایط نقلیه و دوباره زیر مجموعش میشه کامیون برند رنوشو کجا نوشته بود نمیتونم ولی توی تفصیلی زدیم. و در نهایت اگه بخوایم یه استدلالی هم بریم میگیم چون دارایی ماهیت بدهکار داره با افزایش بدهکار میشه. این میشه استدلالش. در بخش دوم چی داریم؟ در بخش دوم بدهی رو داریم. بدهیمون هم افزایش پیدا کرده، هم دارایی هم بدهی افزایش پیدا کرده. پس این ورم اون بحث افزایشیشو میزنیم. اما کدوم بخش بدهی بدهی جاری افزایش پیدا کرده، زیر مجموعش حسابهای پرداختنیمون، زیر مجموعش اسناد پرداختنیمون و زیر مجموعش آقای فرخی، بدهی ما به آقای فرخی بابت اسناد پرداختنی، چیزی که برداشت میشه از این باکس‌های آبی. استدلالش هم چون بدهی ماهیت بستانکار داره با افزایش بستانکار میشه. همینو میخوایم تو قالب سند حسابداری بزنیم. خیلی ساده است. اسم شرکت، شماره سند، تاریخ رویداد، تعداد ضمائم و در نهایت اینجا میایم میگیم از بدهکار شروع میکنیم دیگه. دارایی ثابت رو مینویسیم، وسایط نقلیه و حساب تفصیلیش هم مینویسیم. بعدش میایم مبلغ جزش رو مینویسیم. بعدش میایم مبلغ بدهکار شدهش رو روبروی حساب کل مینویسیم. میایم آرتیکل پایین حسابای پرداختنیمون، معین اسناد پرداختنیمون، تفصیلی آقای فرخی رو مینویسیم، مبلغ جزش هم مینویسیم و رویداد یعنی مبلغ بستانکارش هم روبروی حساب کل مینویسیم. در نهایت شرح براش میذاریم خرید 10 عدد کامیون و پرداخت چک شماره 560 به آقای فرخی و پایینتر جمع مبالغ به حروف و جمع عددش هم مینویسیم. تمام. یعنی شما خیلی راحت تونستید این بخش رو هم ببینید. بریم سوال سوم. سوال سوم میگه در تاریخ 28/5 خرید 100,000 ریال ملزومات از حساب بانک سامان. خب معادله و جدولش رو براتون میارم. تأثیرش رو معادله اینه. میگه خرید ملزومات از حساب بانک سامان، یعنی دارایی داره کاهش پیدا میکنه و از طرفی ملزومات یه نوع هزینه است دیگه. یادتونه شما توی فصلی اومدم براتون بست معادله حسابداری رو آوردم و گفتم که هزینه چه اثری داره، درآمد چه اثری رو سرمایه داره. هزینه اثر منفی داره، پس اینجا سرمایه‌مون کاهش پیدا میکنه. اما ریزش رو بخوایم ببینیم، اگه دارایی داره کاهش پیدا میکنه، چه دارایی؟ دارایی جاری، موجودی نقد و بانک، موجودی بانک ریالی، بانک سامان. اگه دارم سری میگم برای اینه که فکر کنم دیگه اینا رو میدونید. و این داره کاهش پیدا میکنه. استدلالش اینه چون دارایی ماهیت بدهکار داره با کاهش بستانکار میشه. از طرفی اونور سرمایه داره کاهش پیدا میکنه
و کدوم بخش از سرمایه اینجا باید ثبتشو بزنیم. هزینه های عملیاتی، سرفصل هزینه های عملیاتی، سرفصل هزینه های فعالیت، سرفصل هزینه ملزومات و تفصیلی دفتر مرکزی. استدلالش چون هزینه ماهیت بدهکار داره، با کاهش، با افزایش در واقع، با افزایش بدهکار میشه. با افزایش بدهکار میشه. اینجا کاهش رو اشتباه نوشته. و به همین شکل، یعنی تمام. این یه تجزیه و تحلیل کامل بود. حالا بیایم تو در قالب ثبت سند حسابداری هم ثبتش کنیم. در قالب ثبت سند حسابداری فرم براتون میارم. اون بالا شرکت شایجان نوشته، شماره سند 3، تاریخ 28/5، تعداد زمانیش هم مثلا 4 تا. حالا شروع می‌کنیم نوشتن. از بدهکار شروع می‌کنیم دیگه. این دفعه بانکمون بدهکار نشد، بانکمون بستانکار شد. پس قسمت بدهکار میشه هزینه‌های فعالیت، هزینه ملزومات، دفتر مرکزی. مبلغ جزش رو می‌نویسیم روبروی حساب معینش و در قسمت بدهکارم روبروی حساب کلش مبلغش رو می‌نویسیم. آرتیکل بعدی میشه آرتیکل بستانکار. آرتیکل بعدی میگیم موجودی نقد و بانک ریالی، بانک سامان، مبلغ جزش و مبلغ کلش هم، یعنی مبلغ بستانکارش هم روبروی حساب کل مینویسیم. توضیحاتش هم میگه پرداخت از بانک سامان بابت خرید ملزومات، مبلغ به حروفش و جمع عددش هم مینویسیم. تمام. مثال شماره 3 مونم حل شد. بچه‌ها واقعا یه نکته ببینید، من از سندهای خیلی ساده دارم شروع میکنم. ما همه سندمون 2 آرتیکله نیست. ما شاید یه سندمون 50 تا 100 تا 200 آرتیکل هم داشته باشه. خیلی کمه همچین اسنادی، ولی مثلا ذهنتون اینطوری نباشه که سند همیشه 2 تا آرتیکل بدهکار بستانکار داره. ممکنه 5 تا آرتیکل بدهکار داشته باشه، یه دونه بستانکار. هیچ چیزی نیست، هیچ قانونی وجود نداره. تنها قانونی که هست اینه که این پایینی فلش قرمز رو ببینین، جمع بدهکار و بستانکار در سند همیشه باید برابر باشه، چون ثبت اسناد در حسابداری ثبت 2 طرف است و در ثبت 2 طرفه ما باید بدهکار بستانکارمون همیشه مساوی باشه. این قانونه. اگه وقت سندی زدین دیدین که بدهکارتون با بستانکارتون یکی نیست، اون سند اشتباهه. اصلا دلیل این که جمع رو اون پایین آوردن که ما ثبت کنیم همینه که آخر سر جمع کنیم ببینیم درست ثبت کردیم یا نه. پس این که ما چه تعداد آرتیکل بدهکار بستانکار داشته باشیم مهم نیست، ولی جمع بدهکار بستانکارمون باید برابر باشه. سوال بعدی یا رویداد ولی بهتر بگیم، یه در تاریخ 15/6 خرید تعداد میز و صندلی به مبلغ 850 ریال به صورت نسیه از فروشگاه السا. خب من براتون شمایل معادله و در واقع اون شکل چیزو براتون میارم. این رویدادم به این شکل تجزیه و تحلیل میشه. اثرش روی معادله حسابداری چیه؟ خب باعث افزایش دارایی ها شده، باعث افزایش بدهی هم شده، چون یه سری میز و صندلی خریدیم، خب داراییمون رفته بالا و اینا رو به صورت نسیه خریدیم، یعنی باید بعداً پولش رو بدیم. جزئیات اثرش هم اینجوریه که خب اول میاد یه اثر مثبت میذاره رو قسمت دارایی ها. میز و صندلی جزو دارایی‌های غیر جاریه، جزو دارایی‌های ثابت اساسیه و منصوبات میز و صندلی. البته بچه‌ها ببینید این میز و صندلیه میتونه نباشه، یعنی تفصیلیه اینجا اختیاریه. رو بعضی نرم افزارا میبینیم که هستش، رو بعضی نرم افزارهای حسابداری ممکنه نباشه. و در بخش پایین استدلالش هم چون دارایی‌ها ماهیت بدهکار دارند یا دارایی ماهیت بدهکار دارد، با افزایش بدهکار میشه. بخش بعدی میگه بدهی افزایش پیدا کرده. کدوم بدهی‌ها؟ بدهی‌های جاری، حساب‌ها و اسناد پرداختنی، حساب‌های پرداختنی، فروشگاه السا. بچه‌ها مثال قبلی گفتیم اسناد پرداختنی، اینجا حساب‌های پرداختنی. فرقش چیه؟ اسناد پرداختنی مربوط به چکه، حساب‌های پرداختنی مربوط به بدهیه. ببینید اینجا نگفته چک دادیم به جاش، گفته که بدهکار شدیم، می‌خوایم بدهیمون رو بعداً بدیم. پس اینجا حساب‌های پرداختنی رو نوشته، به فروشگاه السا هم که شد تفصیلیش. استدلالش هم میگه چون بدهی ماهیت بستانکار داره، با افزایش بستانکار میشه. تمام. ما دروردیم هر چیزی که مربوط به این رویداد بود تجزیه و تحلیل شد. حالا ثبتش در سند حسابداری، یه فرم استاندارد، شماره سند، تاریخ و تعداد ضمائم.
در نهایت شرحشون رو می‌نویسیم. از بدهکار شروع می‌کنیم. دارایی ثابت، اساسی و منصوبات، میز و صندلی. مبلغ جزش 850,000 ریال و مبلغ بدهکارش دوباره 850,000 ریال روبروی حساب کل. آرتیکل بعدی میگه حساب‌ها و اسناد پرداختنی تجاری. حساب‌های پرداختنی فروشگاه السا. یه ذره زد بیرون، نمیدونم چرا اینجوری نبود. حالا شما فرض بگیرید که از آرتیکل نزده بیرون، این دیگه من حوصله ندارم ویدیو رو کات کنم درستش کنم. اینجا 850,000 ریال رو میزنیم و روبروی حساب کل 850,000 رو مینویسیم. در نهایت توضیحاتش هم مینویسیم. خرید نسیه تعدادی میز و صندلی برای دفتر. حالا میتونیم بنویسیم از فروشگاه السا. مبلغ به حروف رو مینویسیم. جمع اعدادم مینویسیم. تمام. رویداد شماره 4 به اتمام رسید. بریم سراغ تمرین پنجم. تمرین پنجم میگه در 22/6/1402 چک شماره 406 به مبلغ 600,000 ریال بابت پرداخت بخشی از بدهی به فروشگاه السا. خب بچه‌ها ببینید ما تو مثال قبلی میز و صندلی خریدیم، 850,000 ریال بدهکار شدیم. حالا برای اینکه یه بخشی از اون بدهیمون رو بدیم یه چک دادیم به جاش بنا به هر دلیلی. اثرش رو معادله حسابداری چجوریه؟ اثرش اینجوریه. خب وقتی 850,000 ریال بدهکار بودیم و 600,000 ریالش رو چک دادیم، پس بدهیمون کاهش پیدا میکنه. ولی از طرفی چون خود اون چکه یه نوع بدهیه، دوباره بدهیمون افزایش پیدا میکنه. فقط ماهیت بدهیمون از یه بدهی بدون چک به چک با چک تغییر کرد به اندازه 600,000 ریال. تازه اون 250,000 ریالش هم هنوز به قوت خودش به عنوان حساب پرداختنی باقیه. اینجا در سمت راست ما یه اثر منفی داریم. چه اثر منفی داره؟ یه چیز کاهش پیدا میکنه. بدهیای ما داره کاهش پیدا میکنه. کدوم بدهی‌ها؟ بدهی‌های جاریمون، حساب‌ها و اسناد پرداختنیمون، حساب‌های پرداختنیمون به فروشگاه السا. خیلی ساده است. و چون بدهی ماهیت بستانکار داره با کاهش بدهکار میشه. اینم شد استدلالش. و از طرف دیگه یه بدهیمون افزایش پیدا کرده. خیلی جالبه. این مثال رو از قصد براتون زدم که یه ذره براتون محدودیت‌های ذهنتون کنار بره. چه بدهی افزایش پیدا کرده؟ دوباره بدهی‌های جاری، حساب‌ها و اسناد پرداختنی. اسناد پرداختنی اونجا بود، حساب‌های پرداختنی اینجا شد اسناد پرداختنی، چون چکه به فروشگاه السا. استدلالش چون بدهی ماهیت بستانکار داره با افزایش بستانکار میشه. تمام. حالا اصلا شاید بگیدیم چرا اتفاق افتاده، ما چرا بدهکار بودیم رفتیم چک دادیم. ببینید ما حساب داریم، ما کاری نداریم به این که چرا این اتفاق افتاده. شاید فروشگاه السا زنگ زده گفته که آقا بیا پولشو بده. مثلا ما گفتیم که نداریم پولشو بدیم، گفته حداقل به من یه چک بده، مثلا میخوام چکر خرجش کنم یا میخوام چکر رو داشته باشم. به هر حال به یه دلیلی ما کاری نداریم چرا. ما چرا یه مسئله رو درسته که باید در نظر داشته باشیم و بررسی بکنیم، ولی اگر مورد تایید باشه دیگه باید ثبتش بکنیم. مگر نه به عنوان حسابدار یادتون نره من، یعنی از حرف من اشتباه برداشت نکنید. اگه دیدید یه رویداد مشکوکه حتما بهش ورود کنید و بررسی کنید ببینید که چرا اینجوریه. ولی در نهایت اگه مورد تایید مدیر عامل بود باید با اسناد مدارکی که به ما میده ثبتش کنیم. خب ما تجزیه و تحلیلش کردیم. در فرم ثبت اسناد اینجا میایم شماره سند رو می‌نویسیم، تاریخش، تعداد ضمایمش. در نهایت آرتیکل اول حساب‌ها و اسناد پرداختنی تجاری، حساب‌های پرداختنی و فروشگاه السا. آرتیکل اول باید بدهکارشو بنویسیم دیگه، پس مبلغ جز رو روبروی معین، مبلغ بدهکار رو روبروی کل می‌نویسیم. و آرتیکل بعدی حساب‌ها و اسناد پرداختنی فروشگاه السا، مبلغ جز و مبلغ بستانکار روبروی حساب کل. در نهایت توضیحات رو می نویسیم یا شرح سند و مبلغ حروف و جمع حروف و جمع عدد هم می نویسیم. این شد مثال پنجمی ما. خب بچه ها بریم سراغ تمرین شماره 6. تو تمرین شماره 6 میگه در تاریخ 27/6/1402
350,000 ریال از اساسه خریداری شده به صورت نسیه به قیمت خرید به شرکت آریا فروخته شد. اگه بخوایم در قالب تجزیه و تحلیل ببینیمش، اثری که در معادله داره فروش کالا، خب میگه به صورت نسیه. به صورت نسیه یعنی اینکه طلب ما از شرکت آریا، یعنی حسابهای دریافتنی ما از شرکت آریا. حسابهای دریافتنی یه نوع دارایی محسوب میشه، پس باعث افزایش دارایی میشه. از طرفی یاد گرفتیم که فروش یا رویداد درآمد اثر مثبت روی سرمایه داره، پس باعث افزایش سرمایه هم میشه. در واقع در تجزیه و تحلیلش ما یه اثر مثبت داریم. تو دارایی ها اینطوریه که دارایی های جاری، حساب ها و اسناد دریافتنی، حساب های دریافتنی از شرکت آریا بدهکار میشه و استدلالش همینه چون دارایی ها ماهیت بدهکار دارن با افزایش بدهکار میشن. از طرفی خب اونور سرمایه‌مون رو داریم که افزایش پیدا کرده. کدوم بخش از سرمایه؟ درآمد، فروش کالا و تفصیلی هم نداره. این بخش افزایش پیدا کرده. یه ذره رویدادش براتون شاید عجیب غریب باشه، ولی خب فعلا قراره که ثبت زدن رو یاد بگیریم، یعنی اینکه حالا اسناد چی ان، حسابات چی ان، رو کم کم دستتون بیاد، نگران نباشید. استدلالش همینه چون سرمایه ماهیت بستانکار داره با افزایش بستانکار میشه. در واقع حساب فروش خودش ماهیت بستانکار داره. ثبتش تو سند حسابداری هم اینطوریه، یه فرم استاندارد میکشیم، بعد شماره سند رو میذاریم، تاریخ رویداد، تعداد ضمائم که فرضیه و شرحش حساب‌ها و اسناد دریافتنی تجاری در بخش بدهکار، حساب‌های دریافتنی شرکت آریا. روبروی معینش مبلغ جزءش رو میذاریم و روبروی حساب کلش قسمت بدهکارش رو مینویسیم. آرتیکل بعدی فروش، یعنی در واقع فروش کالا، تفصیلی هم نداره. روبروی معینش 350,000 ریال، روبروی کلش 350,000 ریال. شرحش هم فروش اساسیه به صورت نسیه به شرکت آریا. همین، تمام. جمع مبلغ حروفش هم میزنیم، 350,000 ریال جمع عددیش هم میزنیم. رویداد شماره 6 مون هم تموم شد. رویداد 7 میگه در تاریخ 29/7/1402 بخشی از بدهی‌های شرکت آریا بابت فروش اساسه به مبلغ 150,000 ریال به صورت نقدی در صندوق دریافت شد. همون رویداد قبلی که ما نسیه فروختیم، آریا 150,000 ریالشو داد. تأثیرش در معادله اینجوریه که خب وقتی پول داده به ما داراییامون رفته بالا، ولی از اونور طلب ما اومده پایین. طلبمون هم خودش جزو دارایی‌ها بود. داراییامون یعنی صندوقمون بدهکار شده، حسابای دریافتنیمون بستانکار شده. تجزیه و تحلیلش اینطوریه، میگه خب تو قسمت دارایی‌های جاری، حساب‌ها و اسناد دریافتنی، حساب‌های دریافتنی شرکت آریا این کاهش پیدا کرده. ما حسابای دریافتنیمون کاهش پیدا کرده چون طلبمون دیگه وقتی پول داده به ما طلبمون کاهش پیدا میکنه دیگه. استدلالش هم اینه، میگه چون دارایی‌ها ماهیت بدهکار داره با کاهش بستانکار میشه. در بخش بعدیش هم افزایش داشتیم. باز تو قسمت دارایی جاری، موجودی نقد و بانک، موجودی صندوق ریالی و صندوق مرکزی. پول رفته تو صندوق مرکزی. استدلالش میگه که چون دارایی ماهیت بدهکار داره با افزایش بدهکار شده. سند حسابداریش هم اینجوریه که خب دوباره میایم شماره سند رو مینویسیم، تاریخش، تعداد ضمائمش و در نهایت در شرحش از بدهکار شروع میکنیم. بانکمون موجودی نقد و بانک، موجودی، البته اینجا بگیم صندوق ریالی، اشتباه نوشته شده بانک ریالی ولی شما صندوق در نظر بگیرید، صندوق مرکزی، مبلغ جز روبروی معین، مبلغ بدهکار روبروی حساب کل. آرتیکل بعدی حساب و اسناد دریافتنی تجاری، حساب‌های دریافتنی شرکت آریا. اینه که داره کاهش پیدا میکنه. مبلغ جز روبروی معین، مبلغ بستانکارش هم روبروی حساب کل. شرحش هم که راحت دیگه، دریافت بخش اول طلب از شرکت آریا به صورت نقدی در صندوق. مبلغ جمع به حروفش رو می نویسیم، جمع عددیش هم می نویسیم. بچه ها تمام. یعنی ما 7 رویداد رو خیلی راحت در
عرض کمتر از نیم ساعت تجزیه و تحلیل کردیم، در سند حسابداری ثبتش کردیم. به همین راحتی. بچه فقط یه نکته من میخواستم بهتون بگم. ببینید این الان پاورپوینتیه که من براتون درست کردم. اگه به پایین قسمت پاورپوینت رو من نگاه کنید، همین آموزش ساده‌ای که با هم دیگه تا اینجا پیش رفتیم و حدوداً 30 دقیقه طول کشید، نزدیک به 280 نزدیک نه دیگه، چون مانیتور دوره کم دیر چیز میدم ریز میدیدمش، ولی دقیقاً 289 تا اسلایده که من خیلی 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 زمان گذاشتم و این اسلایدها رو براتون درست کردم تا شما بتونید به بهترین شکل ممکن تجزیه و تحلیل رویدادهای مالی رو به صورت تصویری ببینید. چون هیچ جوره من هرچی فکر کردم نمیشد اینو قشنگ در آورد که فلش باشه، راهنما بیاد قشنگ توضیح بده چیا باید پر بشه، دونه دونه آیتما پر بشن. من هر آموزشی تو اینترنت دیدم نهایتاً این بود که مدرس یه دونه مثلا سند حسابداری خالی آورده بود، بعد یه دفعه پر میشه و یه توضیحاتی هم روش میده. درست اونا هم اوکیه، نمیگم اونا بده و اینا، ولی من دیگه سعی کردم خیلی براتون با جزئیات کار کنم و در واقع هرچی هنر داشتم تو این آموزش براتون گذاشتم. یه خواهشی که ازتون فقط دارم اینه که حالا من در ادامه هم همین کار رو باز انجام میدم و خیلی لذت میبرم از اینکه این آموزش‌ها رو براتون دارم تهیه میکنم، ولی یه خواهشی که ازتون دارم واقعا شما به نوبه خودتون از این آموزش‌ها حمایت کنید. یعنی اگه دانشجو هستید ازتون این انتظار رو دارم که برای همکلاسیاتون بفرستین، توی گروه‌های تلگرامی، واتساپی که دارید این آموزش‌ها رو اشتراک بذارین، یا تو مثلا اینستاگرامتون استوری کنید، بگید که اگه آموزش حسابداری دیدید برید از حساب تیوب این آموزش‌ها رو ببینید. اگه آموزش خواستین به هر شکلی که میتونید، به هر نوبه‌ای که پتانسیلش رو دارید، اگر آموزش ها براتون اوکیه، این انتظار واقعا به شخص ازتون دارم بابت زحماتی که برای این آموزش رایگان برای شما کشیده شده، این کار رو برای من انجام بدید و آموزش ها رو تا اونجایی که میتونید به اشتراک بذارید. همین، بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. در قسمت بعدی قراره که با هم دیگه نحوه بررسی اشتباهات رو ببینیم. البته که نه، تو قسمت بعدی قرار نیست این کارو بکنیم. حالا قسمت بعدی رو که ببینید بهتون توضیح میدم. یه سری تغییرات تو این فصل دادم و این تغییرات کمی هم نیست. حالا قسمت‌های بعدی رو که ببینید متوجه میشید. در قسمت بعدی در واقع نحوه بررسی اشتباهات رو قرار نیست بررسی کنیم، به جاش قراره دفتر روزنامه رو بررسی کنیم با هم دیگه. پس تا قسمت بعدی همراه من باشید. خدا نگهدار.